55 ثانیه با نژاد ژرمن شپرد، نژادی که به اعتقاد خیلی ها بهترین نژاد سگ در کره خاکی. ژرمن شپرد به عنوان سگ گله، سگ نگهبان، سگ خونگی، سگ پلیس و امداد و نجات استفاده میشه. شروع محبوبیت این نژاد باشکوه بعد از جنگ جهانی اول و دوم شروع شد، دقیقاً زمانی که پای ژرمن شپرد به هالیوود باز شد. در حال حاضر بین محبوب ترین سگ‌های دنیا رتبه 4 رو در اختیار داره. به خاطر خصوصیات بی‌نظیرش توی آپارتمان هم میشه ازش نگهداری کرد. ولی حواستون باشه که ژرمن شپرد انرژی زیادی داره. عاشق صاحبشه و با بچه‌ها ارتباط عجیب و غریبی برقرار میکنه. پس اگه برای اولین بار میخوای سگ بگیری، ژرمن شپرد میتونه انتخاب مناسبی باشه. اگه به سگ‌ها علاقه داری، سابسکرایب کردن فراموش نشه.